در گرگومیش سحرگاه یکی از روزهای تابستانی جنوب ایران صدای ضعیفی در افق شنیده می شود. نه صدای جنگنده‌ای فراسود، نه غرش موشکی، بلکه صدای ملایمی که از دل آسمان بی صدا می گذرد. در ارتفاع چند هزار پایی یک پهپاد ایرانی از نوع شاهد 129 در حال انجام عملیات شناسایی دقیق بر فراز خلیج فارس است. این تنها یک مأموریت عادی نیست. این نتیجه ده‌ها سال تلاش، مهندسی معکوس، طراحی بومی و جسارت در برابر فناوری‌های پیچیده نظامی جهان است. حرکتی که با شجاعت و شهامت مردانی چون سردار امیرعلی حاجی‌زاده شکل گرفت. در ابتدای دهه 80 شمسی وقتی بسیاری از کشورها هنوز پهپاد را تنها وسیله‌ای برای عکاسی و فیلمبرداری ساده می‌دیدند، ایران به دنبال توسعه نسل جدیدی از هواپیماهای بدون سرنشین با قابلیت‌های رزمی و شناسایی رفت. اما چرا ایران تا این حد بر پهپاد تمرکز کرد؟ تحریم‌های تسلیحاتی غرب و ناتوانی در خرید جنگنده‌های مدرن ایران را مجبور کرد تا بر تکنولوژی‌های غیر متقارن سرمایه گذاری کند. پهپادها یکی از گزینه‌ها بودند، ارزان، چابک، مؤثر و بسیار مناسب برای جنگ‌های نامتقارن. اما مهمتر از همه، این ابزارها می توانستند نقش چشم و گوش ایران را در مناطق دوردست ایفا کنند بدون آنکه جان یک خلبان ایرانی به خطر بیفتد. در همین مسیر نیروی هوافضای سپاه پاسداران تحت فرماندهی سردار حاجی‌زاده قدمی بزرگ برداشت. او نه تنها مدیر یک مجموعه نظامی بلکه یک مهندس راهبردی بود، کسی که دیدی وسیع به آینده داشت و توانست برنامه‌ریزی دقیقی برای ساخت و بومی‌سازی پهپادها اجرا کند. نخستین پهپادهای ایرانی از خانواده مهاجر بودند. پهپاد مهاجر یک در دوران دفاع مقدس برای شناسایی جبهه دشمن در جنوب کشور استفاده می شد. این پهپاد ساده بدنه‌ای سبک و موتوری پیستونی داشت، اما از همان زمان ایران متوجه شد که آینده جنگ‌ها در دستان تکنولوژی پرنده‌های بدون سرنشین است. با گذشت زمان خانواده مهاجر رشد کرد و به مدل های پیشرفته تر رسید. مهاجر 4 با قابلیت حمل سلاح، مهاجر 6 با توان حمل موشک های نقطه زن و سامانه اپتیکی پیشرفته. اما نقطه عطف واقعی زمانی رقم خورد که سردار حاجی‌زاده دستور داد پروژه شاهد کلید بخورد. این پروژه قرار بود پهپادهایی با برد بالا، مداومت پروازی زیاد و توانایی تهاجمی خلق کند. نتیجه آن پهپاد شاهد 129 بود، بدنه‌ای با طراحی نزدیک به پهپادهای آمریکایی. یکی از معروفترین رویدادهای مربوط به پهپادهای ایران شکار RQ 170 آمریکایی بود. پهپادی پیشرفته، پنهانکار و از گرانترین دارایی‌های CIA که در سال 2011 در شرق ایران فرود داده شد. در شرایطی که آمریکا معتقد بود این پهپاد ساقط شده یا منفجر شده، ایران اعلام کرد آن را با سامانه جنگ الکترونیک به زمین نشانده است. تصاویری که از این پهپاد در تلویزیون ایران منتشر شد جهان را شوکه کرد. سردار حاجی‌زاده در همان سال اعلام کرد که مهندسان ایرانی در حال مهندسی معکوس این پرنده هستند. چند سال بعد مدل‌های ایرانی شده‌ای با نام سیمرغ، شاهد 171 و صاعقه معرفی شدند. این پهپادها شباهت زیادی به RQ 170 داشتند، اما ایران تلاش کرد آنها را با ویژگی‌های بومی تطبیق دهد. نکته جالب اینکه ایران نه تنها در مهندسی معکوس موفق شد، بلکه در برخی ویژگی‌ها مانند هزینه تولید، توان مانور و برد عملیاتی از نسخه اصلی نیز فراتر رفت.
یکی از پیشرفت‌های کلیدی پهپادهای ایرانی توانایی حمل تسلیحات هدایت شونده بود. پهپادهای شاهد 129، مهاجر 6 و شاهد 136 اکنون به انواع بمب‌های هدایت لیزری، موشک‌های ضد زره، راکت‌های حرارتی و بمب‌های بالدار مجهز هستند. ویژگی اصلی این پهپادها حمله به عمق خاک دشمن بدون نیاز به پایگاه‌های نزدیک است. به عنوان نمونه شاهد 136 که در سالهای اخیر بسیار مطرح شده، یک پهپاد انتحاری با بردی بین 1000 تا 2500 کیلومتر است که میتواند با دقت بالا اهداف راهبردی مانند رادارها، باندهای فرودگاه و حتی سامانه‌های ضد هوایی را نابود کند. این پهپادها در نبردهای مختلف از سوریه گرفته تا عراق، لبنان، یمن و اخیراً در درگیری‌های اوکراین رد پای خود را بر جای گذاشتند. یکی از مشهورترین عملیات‌های پهپادی ایران حمله به پایگاه عین الاسد در سال 1398 بود که در پاسخ به ترور شهید حاج قاسم سلیمانی انجام شد. در این عملیات نقش پهپادها در شناسایی اهداف و هدایت موشک‌ها حیاتی بود. همچنین در سال 1396 سپاه پاسداران با پهپادهای رزمی مقر داعش و سوریه را هدف قرار داد. این عملیات که به طور دقیق و زنده رصد میشد پیام روشنی به دشمنان ایران داد: هیچ جا دور از دسترس نیست. در حال حاضر ایران یکی از معدود کشورهایی است که چرخه کامل طراحی، ساخت، تجهیز و بکارگیری پهپاد را در اختیار دارد. بسیاری از کشورها از ونزوئلا گرفته تا اتیوپی از پهپادهای ایرانی استفاده می کنند. در جنگ اوکراین نیز نام شاهد 136 در صدر اخبار نظامی جهان قرار گرفت، تا جایی که کارشناسان غربی ادعا کردند پهپادهای ایرانی ساختار جنگ مدرن را تغییر دادند. دستاوردهایی چون سامانه 11 را برای کنترل پهپادهای انتحاری، سامانه شبیه سازی پرواز و مراکز فرماندهی شبکه‌ای از دیگر زیرساخت‌های پهپادی هستند که با رهبری سردار حاجی‌زاده توسعه یافتند. سردار حاجی‌زاده در یکی از سخنرانی‌های خود گفت: ما به جوانانمان اعتماد کردیم و نتیجه اش را دیدیم. همین نگاه باعث شد تا تیم‌های از دانشجویان دانشگاه‌های صنعت شریف، مالک اشتر، امام حسین و دانشگاه‌های استان یزد و اصفهان وارد پروژه‌های طراحی پهپاد شوند. امروزه بسیاری از پهپادهای ایرانی حاصل تلاش مهندسانی زیر 30 سال هستند. افرادی که بدون دسترسی به تکنولوژی‌های غربی با تکیه بر مهندسی معکوس، خلاقیت بومی و شب زنده‌داری‌های بیشمار، موتورهای توربوفن، سامانه‌های هدایت اینرسی، کنترل از راه دور ماهواره‌ای و سنسورهای نوری پیشرفته را طراحی کردند. در سال 1402 ایران از پهپاد پیشرفته شاهد 149 غزه رونمایی کرد. پهپادی با بردی بیش از 2000 کیلومتر، توان حمل چند بمب هوشمند و مداومت پروازی 35 ساعته. طراحی این پرنده نشان داد که ایران به مرحله تولید پهپادهایی رسیده که قابلیت رقابت با محصولات کشورهایی چون ترکیه، اسرائیل و آمریکا را دارد. برنامه‌های آینده نیز شامل ساخت پهپادهای رادارگریز، سوپرسونیک، استفاده از هوش مصنوعی برای تحلیل داده‌های شناسایی و سامانه‌های دفاعی خودکار مبنا بر پهپادهای گشتی است. مسیر ایران در توسعه پهپادها روایتی از مقاومت، نوآوری و جسارت در دل فشارهای جهانی است. در این میان نقش سردار امیرعلی حاجی‌زاده را نمیتوان نادیده گرفت. مدیری نظامی که با نگرشی علمی، آینده نگرانه و با اعتماد به نسل جوان مسیر تولید قدرت ملی در عرصه آسمان را هموار کرد. اکنون وقتی پهپادی ایرانی در آسمان خاورمیانه پرواز می کند، تنها یک پرنده مکانیکی نیست، نماد اراده یک ملت برای ایستادن بر پای خود، دیده شدن در معادلات نظامی جهانی و محافظت از امنیت ملی در دل طوفان‌های منطقه‌ای است. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.